امشب در 24 تلاش تازه دولت ترامپ برای اثبات موفقیت حملات به مراکز هسته‌ای ایران. Decimating, choose your word, obliterating, destroying Iran's nuclear capability. وزیر دفاع آمریکا میگه عملیات چکش نیمه شب موفقیتی تاریخی بود. افزایش نگرانی جامعه جهانی از مسائل تازه در برنامه هسته‌ای ایران. گزارش تلگراف از جزئیات یک سایت هسته‌ای جدید همزمان با هشدار آژانس درباره تصمیم تهران برای قطع همکاری. بحث غنیسازی دیگه نیست، بحث صنعت هسته‌ای نیست، بحث تسلیم ایران است. و علی خامنه‌ای میگه صحبت از تسلیم ایران بزرگتر از دهان رئیس جمهوری آمریکا بود. گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از مذاکرات آتش‌بس بدون مداخله رهبر جمهوری اسلامی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح آمریکا ساعتی پیش در نشست خبری پنتاگون جزئیات بیشتری از عملیات موسوم به چکش نیمه شب و بمباران سایت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی ارائه کرده. دن کین در این جلسه با نمایش نحوه عملکرد بمب‌افکن‌های بیتوی آمریکا گفته تردیدی وجود نداره که این بمب‌ها تأسیسات هسته‌ای فوردو رو در ایران نابود کردند. وزیر دفاع آمریکا هم گفته بعضی رسانه‌ها به گفته او با انگیزه‌های سیاسی میزان موفقیت این حمله رو منفی ارزیابی کردن. 1.5 روز بعد از اصل حمله این ارزشیابی منتشر شده بود که خود همین ارزشیابی اذعان میکنه که هفته‌ها وقت لازم هست برای اینکه ارزشیابی کاملی به انجام رسونده بشه. خود این گزارش میگه که گزارش با قابلیت اعتماد پایینی هست، میگه که خلاهایی در اطلاعات هست، میگه که تعداد زیادی پیشفرض شالوده این ارزشیابی هست. پیشفرض میدونی یعنی چی؟ یعنی کل نتیجه گیری شما مبتنی است بر این پیشفرض‌ها. اگه اون پیشفرض غلط باشه کل ارزشیابی غلط از آب در بیاد. و باز هم همین ارزشیابی اذعان میکنه که احتمالاً لطمات جدی وارد شده، ولی خب یه نفر اومد اینو درس داده برای اینکه یک اجندای سیاسی داشتن که بگن نه موفقیت آمیز نبوده. بعد از پایان نشست خبری در پنتاگون هم دونالد ترامپ در رسانه اجتماعی خودش تروت سوشال خروج اورانیوم غنیسازی شده از سایت فوردو رو تکذیب کرد. ترامپ نوشته خودروها و وانت‌های کوچک موجود در محل متعلق به کارگران بتونریز بودند. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، خب حرف و حدیث هنوزم زیاد است، ولی این از اون موارد نظری نیستش که به این راحتی ها آمریکایی ها و به خصوص اسرائیلی ها ازش بگذرن. بالاخره به نظر میرسه که ما یک جایی به اون حقیقت مطلق یا نسبتاً مطلق خواهیم رسید که آیا تأسیسات هسته‌ای ایران و مواد غنی شده اورانیومی در اون زیر کاملا نابود شدند یا نه؟ همینطوره، چیزی نیست که بر اساس فرضیه بشه راجبش صحبت کرد. در نهایت روشن خواهد شد که این حمله تونسته تأسیسات فوردو رو تا حد زیادی خراب بکنه، به کل نابود بکنه، سانتریفیوژها رو از حالت عملیاتی بودن در بیاره یا نه. همه اینها هم سناریوهای مختلفی است، همه اینها تأثیرات گوناگونی که اون حمله ایالات متحده میتونسته بر فوردو گذاشته باشه. اینها روشن خواهد شد. ارزیابی نهادهای اطلاعاتی است که این رو روشن میکنه. یعنی نیروهای نظامی ایالات متحده، پنتاگون، اون ستاد کل نیروهای مسلح ایالات متحده، اینها کارشون این بوده که این خلبان‌ها رو با این بیتوها بفرستند بر فراز فوردو، اون عملیات نظامی رو انجام بدن. اما ارزیابی‌های بعدی کار نهادهای اطلاعاتی هست، به خاطر اینکه حمله بوده که در دل زمین اتفاق افتاده، بسیار عمیق بوده و بعد خب به لحاظ موقعیت جغرافیایی جای این حمله اتفاق افتاده که دسترسی راحتی وجود نداره. اون تاثیرگذاری هم زیر زمین، زیر خروارها در واقع آوار هست اتفاق افتاده. به خاطر همین الان تمامی این مناقشات آغاز شده که یک گزارش اولیه پنتاگون میگه که این تاثیرگذاری اونقدری که فکر میکردن نبوده، تنها چند ماه برنامه هسته ایران رو به عقب انداخته. خود رئیس جمهور چیز دیگری میگه. اما نکته مهم گزارش CIA آقای راتکلیف هست که گفته که بسیار مخرب بوده حمله
ایالات متحده. گزارش دیگر گزارشی است که از دفتر اطلاعات ملی ایالات متحده خانم تولسی گابرد میاد بیرون که او هم میگه که این حمله بسیار مخرب بوده. دقایقی پیش هم مقام‌های اطلاعاتی اسرائیلی با باراک راوید خبرنگار آکسیوس صحبت کردن و گفتن اون چیزی که ما داره دستمون میاد نزدیک به حرفایی که آقای ترامپ داره میزنه و مغایر هست با گزارش اولیه‌ای که منتشر شد. گزارش اولیه اساساً به لحاظ بوروکراتیک گزارشی که یک پیشفرضی داره که به اون پیشفرض قرار جواب بده و از اونجایی که این بمب‌های GBU 57 دفعه اولی بود که امتحان میشد، به خاطر همین اون پیشفرضا هم در نظر میگیره که این اولین حمله است از این شکل توسط این تجهیزات نظامی. به هر حال بحث و جدل‌ها به این ترتیب همچنان ادامه داره. روشن خواهد شد یکی از چیزهایی که میتونه کمک بکنه که این روشن بشه که داستان چه هست حضور بازرسان آژانسه. برای اینکه اگر سر روایتی که دست جمهوری اسلامیه اون رو بخوایم در نظر بگیریم، اونها میگن که هم اورانیوم غنی‌سازی شده رو خارج کردیم از اون منطقه، هم آسیب جدی وارد نشده به تاسیسات ما در فوردو. اما اگر بخوایم نهادی مثل آژانس رو که بی‌طرفانه این وسط صحبت میکنه اون رو در نظر بگیریم، اونها دسترسی ندارن. میدونیم مجلس جمهوری اسلامی قانون رو تصویب کرد، گفت همکاری با آژانس متوقف بشه، به بازرسان اجازه دستیابی ندن به تأسیسات هسته‌ای ایران. میدونیم که آقای گروسی الان نمیدونه در زیرزمین فوردو چه اتفاقی افتاده. همه اینا مجهولات. ممکنه که در نهایت آژانس باشه که یک تصویر دقیق تری به ما بده. هنوز این اتفاقا نیفتاده. ارزیابی نهادهای اطلاعاتی ایالات متحده اینه که این موفق بوده و موفق عمل کرده. اما در کنار همه اینا بحث مذاکرات هم هست. فردا سخنگوی کاخ سفید کارولین لویت راجع به مذاکراتی که احتمال داره شنبه در عمان برگزار بشه، این رو به حتم نمیتونیم بگیم، راجع به این صحبتی کرده. بریم با هم بشنویم. در حال حاضر این رو در تقویم نداریم، اما صبح امروز با فرستاده ویژمون ویتکاف مفصل صحبت کردم و میتونم به شما اطمینان بدم که همچنان با ایرانی‌ها و همچنین از طریق واسطه هامون به ویژه قطری‌ها که در این فرایند متحدی بی‌نظیر و شریکی ارزشمند بودند در ارتباط نزدیک هستیم. همونطور که گفتم دولت ترامپ همیشه بر دیپلماسی و صلح تمرکز داره و ما می‌خوایم به نقطه‌ای برسیم که ایران با یک برنامه هسته‌ای غیر نظامی و بدون غنی‌سازی موافقت کنه. ایالات متحده درخواست‌های دیگری هم داره که مذاکرات درباره اونها تازه آغاز شده. البته عملیات شنبه شب بود، ولی ما در تماس هستیم و اگر جلسه‌ای برگزار بشه مثل همیشه به شما اطلاع خواهیم داد. فرداد، بحث این مذاکرات که حول چه خواهد بود خودش یک سوال بسیار مهمه. اگر بحث هسته‌ای باشه، آمریکا بر این اعتقاده که هسته‌ای الان وجود نداره. آقای ترامپ چندین بار گفته که آخرین چیزی که جمهوری اسلامی الان داره بهش فکر میکنه ادامه بحث هسته‌ای است. پس مذاکرات راجع به چه خواهد بود؟ خانم لویت الان شنیدیم در صحبتاش میگه راجع به مسائل دیگه هم هست. هیچ کدوم اینها هنوز روشن نیست که از طرف جمهوری اسلامی آیا برند کسی در این مذاکرات بخواد شرکت بکنه یا نه، ماحصلش چه باشه. در حال حاضر ایالات متحده دنبال چه چیزی باشه، باز این هم جزء مجهولات هست که این مذاکره که هی مدام این کلمه رو به کار میبرند پیرامون چه خواهد بود، این هم یکی دیگه از مجهولات. اما از سمت آقای نتانیاهو هم قرار هست که سفری رو انجام بده به ایالات متحده. آقای ترامپ استقبال کرده از این سفر. انتظار داریم بین 6 تا 12 ماه ژوئیه آقای نتانیاهو بیاد اینجا و دلیل سفر همینه که میخوان جشن بگیرند همکاری مشترکشون رو، اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها، و زدن تأسیسات هسته ایران رو در واقع به نوعی دو رهبر میخوان اینجا جشن بگیرن. فرداد. ممنونم. سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. نورمن رول، مشاور ارشد سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای رول، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. یک موضوعی که به نظر خیلی فنی باید بیاد تبدیل به یک جنجال سیاسی شده الان. برآورد شما چه است بر اساس اطلاعاتی که دیدیم و تا این لحظه منتشر شده؟ آیا در همون اندازه‌ای که اسرائیلی‌ها، آمریکایی‌ها و احیانا سازمان‌های مثل شما می‌خواستند برنامه هسته ایران متوقف شده؟ شب شما بخیر. تردیدی وجود نداره و به صورت فزاینده‌ای می‌بینیم که بر مبنای حتی اطلاعاتی که در معرض دسترسی عموم هست، برنامه هسته ایران یک ضربه ویرانگر خورده. سانتریفوژهای ایران، تولید سانتریفوژها، برنامه غنی‌سازی، برنامه تبدیل اورانیوم و
راکتور پلوتونیوم عراق اساساً نابود شدند. این البته به این معنی نیست که مؤلفه‌های از این برنامه هنوز باقی نموندن، اما این دیگه نمیشه اسمش رو برنامه گذاشت. ایران مشکلات عظیمی خواهد داشت برای اینکه این برنامه رو دوباره سرهم کنه، بازسازی کنه و اگه بخواد چنین کاری بکنه باز خطر حملات نظامی جدید از جانب آمریکا و اسرائیل خواهد بود و خب در حال حاضر نمیشه تردیدی درباره موفقیت‌آمیز بودن عملیات داشت. اما در مورد اورانیوم غنی شده ایران حرف و حدیث‌هایی هست که همش یا بخشش رو تونستن مخفی بکنن. حالا حتی اگر مخفی نکرده باشن، از حرفای رهبر جمهوری اسلامی و مقامات دیگه به نظر میرسه که اونها همچنان روی موضعشون برای غنیسازی اورانیوم هستند. آیا فکر میکنید اینها فقط لفاظی‌های سیاسی برای حامیان داخلی هست یا جمهوری اسلامی به عقب رفته ولی همچنان برنامه هسته‌ایش رو دنبال میکنه؟ خب اینجا دو مسئله داریم. مسئله اول اینه که هیچ شواهد و ادله‌ای وجود نداره که به موجب اونها ایران الان ذخیره قابل توجهی از اورانیوم غنی شده داشته باشه. ممکنه که درجه میزانی از اورانیوم غنی شده رو داشته باشه که باید اینو به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کنه، ولی اگر حتی این ذخیره رو داشته باشه دیگه این قابلیت رو نداره که این رو به سطح تسلیحاتی غنی کنه تا اون سطح و بعد دیگه تأسیسات و تجهیزات لازم رو برای تبدیل اون به فلز نداره که بتونه اون فلز رو تبدیل به اسلحه و بمب کنه. ایران همچنان مصر که حق داره برای غنیسازی بدون اینکه این قابلیت ها رو داشته باشه که این رو به برنامه هسته‌ای، به برنامه تسلیحاتی تبدیل کنه. و خب هدف دولت ترامپ و مذاکره کنندگانش این خواهد بود که اطمینان حاصل کنن برنامه هسته‌ای آتی ایران صلح‌آمیزه. پس از منظر شما مأموریت انجام شد، کار تمامه؟ خب باز باید بگم برنامهشون ویران شده، ولی خب میشه احیاش کرد و ایران احتمالاً تلاش خواهد کرد که چنین کاری بکنه مگر اینکه تحت فشار جدی بین‌المللی قرار بگیره و تهدید اقدامات نظامی آینده حفظ بشه. بنابراین دیپلماسی گزینه است که همه ما باید دنبالش باشیم برای اینکه همه ما خواستار یک راه حل بین‌المللی صلح‌آمیز باشه که ایران رو به آغوش خانواده ملت‌ها بازگردونه، چون مردم ایران سزاوار زندگی بهتری هستند. ممنونم از شما. نورمن رول، مشاور ارشد سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن. همزمان با بحث و جدل در واشنگتن بر سر میزان موفقیت حمله آمریکا به مراکز هسته ایران، روزنامه تلگراف در بریتانیا جزئیات تازه‌ای از یک سایت پنهانی در ایران منتشر کرده. بر اساس این گزارش تأسیسات وسیع کوه کلنگ تنها چند دقیقه با تأسیسات هسته‌ای نتنز فاصله داره. کوه کلنگ با بیش از 1600 متر ارتفاع احتمالاً تأسیسات هسته‌ای رو در عمق بسیار بیشتری نسبت به فوردو در خودش جا داده، یا دست کم اینطور که این گزارش میگه. گزارش گفته احتمالاً عمق این تأسیسات حدود 100 متر و وجود ورودی‌های متعدد احتمال بزرگی و پیچیدگی بیشتری مجمع رو بالا برده. همزمان در تهران نمایندگان مجلس طرح قطع همکاری تهران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو با تایید شورای نگهبان ابلاغ کردند. رافائل گروسی با هشدار نسبت به این تصمیم گفته آژانس به ذخایر اورانیوم 60% ایران دسترسی نداره و خواهان از سرگیری بازرسی‌های آژانس از تأسیسات اتمی در ایران شده. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن با ماست با جزئیات بیشتر درباره این مرکز هسته‌ای کوه کلنگ. وقتی که رافائل گروسی سوال کرده در ارتباط با تجهیزات و امکاناتی که در کوه کلنگ قرار داره، پاسخ جمهوری اسلامی خیلی روشن بوده: به شما هیچ ربطی نداره. در واقع با چنین پاسخی تکلیف قضیه کاملا روشن شده که نحوه همکاری جمهوری اسلامی با آژانس چگونه خواهد بود. درست وقتی که 221 نماینده مجلس بدون یک دونه حتی رأی منفی هم انتخاب کردن که همکاری با آژانس معلق بشه، نشان
دهنده برنامه‌ای هستش که جمهوری اسلامی برای آینده داره انجام میده. اما در مورد کوه کلنگ دانستنش کافیه بدونیم که فاصلش با فوردو حدود 90 مایل هستش، یعنی یه چیزی حدود 150 کیلومتر. گفته آن چیزی که تصاویر ماهواری داره نشون میده 2 در غرب و 2 در شرق داره نشان دهنده وسعت این هستش. به گفته دیلی تلگراف این سایت هم عمیق‌تر هستش از فوردو و هم وسیع‌تر و گسترده‌تر. در نتیجه میتونیم این احتمال بدیم اگر فرض کنیم تصاویری که در ارتباط با انتقال ماشین‌ها تریلی‌های بزرگ در نزدیکی‌های فوردو دیده می‌شده، ممکنه که اورانیوم غنی شده‌ای که در فوردو بوده به این مکان منتقل شده باشه، مکانی که GBU-57 بمب‌های سنگرشکن نزدیک به 14 تنی هم حتی امکان ورود به اون رو نخواهند داشت، بدون اینکه عمق اون ارزیابی میشه حدود 100 متر است و این بمب‌ها حدود 60 متر بیشتر نمیتونن عمیق رو در واقع مورد هدف قرار بدن. نکته دیگری که الان اینجا وجود داره اینه که سایت کوه کلنگ امکاناتش برای همه موارد هسته‌ای قابل استفاده است، یعنی اینکه هم سانتریفیوژ ها رو در اونجا میتونن مستقر بکنن و همین که میتونن مواد غنی شده بالای 60% شون در اونجا نگه دارن. این رابطه‌ای که الان بین آژانس و جمهوری اسلامی به وجود آمده، در اصل آژانس هیچ نوع دسترسی اگرچه در گذشته به اون اورانیوم 60% هم نداشته، اما در عمل الان دیگه دسترسی حتی به سایت ها هم نخواهد داشت. با توجه به این اتفاق به نظر میرسه که جمهوری اسلامی به زودی این غنیسازی ها رو بخواد ادامه بده و دوباره از سر بگیره. به خاطر داشته باشیم بیش از این 400 کیلوگرم اورانیوم بالای 60% جمهوری اسلامی داشته که این فقط کافی بوده که غنای اون به 90% برسه و دست کم 9 بمب بشه با اون تولید کرد. باید در نظر بگیریم این نکته رو هم که اگر فرض کنیم بعضی از گزارش‌ها که حاکی از این هستش که احتمالاً عملیاتی که در فوردو انجام شده عملیاتی نبوده که به این معنا تماماً امکانات رو از بین برده باشه، پس میتونیم بگیم که جمهوری اسلامی به هر حال شانس اینو داره که بخواد در شکل مختلف کار خودش رو در تولید و در واقع غنای مواد هسته‌ای بالای 60% ادامه بده. دکترین جمهوری اسلامی در حال حاضر توزیع امکاناتش در مناطق مختلف هستش. گزارش دیلی تلگراف داره میگه که جمهوری اسلامی دیگه تمرکزش رو بر روی یک مرکز یا 2 مرکز که قابل تشخیص باشن نمیذاره و قاعدتا ممکنه این امکانات رو منتقل بکنه. همزمان پس از اتفاقاتی که الان افتاده عکس‌العمل هایی هم داشتیم. از روسیه کرملین تاکید کرده که این نتیجه مستقیم حملات اسرائیل و آمریکا هستش. دیمیترو پسکوف گفته که این اقدام تهران در واکنش به حملات بی سابقه و تاسیسات هسته‌ای صورت گرفته که مسکو و با تهران در تمام موارد در تماس بوده. اینکه جزئیات چگونه بوده ما جزئیاتش نداریم. سرگئی ریابکوف هم معاون وزیر خارجه روسیه گفته که احیای مذاکرات در چنین شرایطی به نظر خیلی سخت میاد و حالا میتونیم بگیم دست کم فعالیت‌های غنیسازی جمهوری اسلامی اگر این فعالیت در کوه کلنگ هم افزایش پیدا کنه عملاً قدرتش 2 برابر خواهد شد یا سرعتش در واقع. ممنونم از تو اردوان روزبه از واشنگتن با ما. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو هم به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، یک غافلگیری برای بسیاری وجود داره در ایران، در آمریکا، در اسرائیل که چه اتفاقی افتاد که این آتش‌بس صورت گرفت. ولی فارغ از دلایل این آتش‌بس، سوال بزرگ الان اینه که با رویکردی که از رهبر جمهوری اسلامی داریم میشنویم، برنامه هسته ایران از اینجا به بعد چه شکلی خواهد بود؟ به خصوص اگر واقعا ایران از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خارج بشه، اگر واقعا تأسیسات هسته‌ای دیگری هم باشه، چقدر شرایط میتونه پیچیده‌تر از اینی که هست بشه؟ با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. ببینید، به نظر میرسه که در صحبت آقای خامنه‌ای امروز هیچ صحبتی از غنیسازی نکردن، یعنی که غنیسازی ادامه میدیم نمیدیم یا آتش‌بس مبناش چی بوده، چرا پذیرفته شده. بنابراین هیچ صحبتی در این مورد انجام نشد. اما در مورد این چیزی که مجلس تصویب کرده در حقیقت تعلیق، نه اینکه ایران از آژانس خارج بشه. برای آژانس هم باید خارج بشه، یعنی از NPT بخواد خارج بشه باید یه فرصت زمانی 2 ماهه لازم داره که انجام بدن. در این حال توی اون دایره هم یه اختیارات به شورای امنیت داده شده، شورای عالی امنیت ملی ایران. من فکر کنم بیشتر یک کارتیست برای چانه‌زنی تا یک اقدامی عملیاتی. وزارت خارجه هم گفته که
ما محدودیت‌هایی برای آژانس اجرا می‌کنیم. حالا باید ببینیم که در عمل بازرسا رو اخراج می‌کنن یا نه. نکته دوم این است که به هر حال طبیعتاً بعد از این حملات به راحتی بازرسا خب دسترسی نخواهند داشت. حالا آمریکا که اعلام کرده همه رو نابود کردیم، ایران هم میتونه عملاً بگه که این برنامه نابود شده و در نتیجه ایران و آمریکا میتونن یه موضع بگیرن. برخلاف مواضعی که روزهای اول این آقای اسلامی گرفت، به نظر میرسه وزارت خارجه ایران هم نظرات آقای ترامپ رو داره تکرار میکنه که غنیسازی به شدت آسیب دیده و عملاً از کار افتاده. پیچیدگی کار این است که ایران قبلا که غنیسازی رو داشت خب میتونست شانه زنی کنه، ولی عملاً این غنیسازی در عمل از روی میز برداشته شده. گزارش تلگراف هم هنوز مستندات واقعی نداره، یعنی معلوم نیست که حالا مثلا این سانتریفوژها رو که کامیونا برداشتن بردن اونجا نبردن یا چیز دیگری بوده و هیچ کدوم از این گزارش‌ها رو نمیشه الزاماً به معنی واقعی دونست. تلگراف قبلا هم گزارش‌های زیادی منتشر کرده بود که خیلی‌هاش مبنای چیز نداشت، مبنای واقعی نداشت. به هر حال باید ببینیم که خود واکنش آمریکا، اسرائیل در مورد این گزارش‌ها چیه، ولی در این حال اصل قضیه اینه که اگر ایران نخواد در مورد موضوعی که به نظر میرسه توافق کرده، بحث اسرائیل و بحث غنیسازی، نخواد تغییر راهبرد بده، قطعاً دوباره میره توی درگیری. من فکر میکنم که ممکنه این مسیر تغییر کنه اگر آقایون نخوان وارد درگیری بشن و بحث عادی سازی رابطه با آمریکا بیاد روی میز. بنابراین دو تا راهبرد مثل قبل وجود داره، تقابل یا تعامل. و تقابل الان صورت حسابش بیشتر از گذشته است، برای که عملا نشون داده شده پدافند ایران. ولی ببخشید طرفتون قطع می‌کنم آقای نامور حقیقی، ولی واقعا اگر از نظر فنی آمریکایی‌ها اسرائیلیا به آنچه که می‌خواستن دست یافتن، همین پیش پای شما هم داشتم با آقای نورمن رول مشاور سازمان اتحاد علیه ایران هسته حرف می‌زدم که یکی از پرصداترین سازمان‌ها در واشنگتن هستن علیه برنامه هسته ایران. به نظر می‌رسه که اونها هم عملاً راضی‌ان و فکر می‌کنن برنامه هسته ایران تا اون اندازه‌ای که اونها می‌خواستن متوقف یا حتی نابود شده. اگر واقعا طرف غربی فکر میکنه خیلی خوب نابود شده، حالا اگر در داخل میخوان هر شعاری بدن واقعا مهم نیست، چرا فکر میکنید که هنوز احتمال رویارویی وجود داره؟ بله، ایران در مورد اسرائیل باید بره توی ترک مخاصمه. بدون ترک مخاصمه اسرائیل عملا این زمینهای این درگیری وجود داره. ایران باید ترک مخاصمه‌ای بره و عادی سازی رابطه با آمریکا. یعنی اگر بخوایم بگیم که دو تا فاکتوری که حالا اگر غنیسازی رو حذف کنیم، که حتی اگر به قول معروف یک هم آسیب داده باشه سالها طول میکشه تا بخواد بازسازی بشه، اگر اونو بذاریم کنار، ایران فقط دو مسیر داره که میتونه وارد درگیری جدید نشه. این که بحث اسرائیل رو به عنوان ترک مخاصمه است، یعنی بره توی دتانت با اسرائیل، یعنی علیش اقدامی نکنه، اسرائیل علیه اقدام نکنه، هرچند که میدونید که این آتش بس در مورد حمله‌های مستقیمه. به قولی که از کارشناسان مسئله نفوذ همچنان باقیه، یعنی عمق نفوذ، ابعاد نفوذ، بستر نفوذ. به قول این کارشناسان نفوذ در آتش بس نیومده، یعنی حتما اسرائیلیا به دامنه نفوذشون، عملیات نفوذشون ادامه خواهند داد، اما میتونه وارد درگیری نشه. نکته دومش هم بحث عادی سازی. ایران اگر بحث عادی سازی رابطه با آمریکا رو شروع نکنه که میتونه تضمینی برای جلوگیری از ورود به درگیری قطعاً در فضای شکننده کنونی، در چالش‌های بلوک قدرت ایران که الان شما نگاه کنید بلوک نظامی، سیاسی و بلوک‌های دیگه یا حتی تبلیغاتی راه‌های متفاوتی رو دارن طی می‌کنن، در چنین وضعیتی میتونه شکننده باشه. تو اسرائیل هم میدونید که آقای نتانیاهو به هر حال فکر میکنه برای در قدرته میتونه هر لحظه این آتش بس به هم بخوره. بنابراین راهش ترک مخاصمه تحت نظارت شورای. ولی آقای نامور حقیقی الان در داخل ایران به نظر میسه که در یک دنیای کاملا موازی دارن حرکت میکنن. یعنی اگر شما الان بزنید شبکه خبر ایران، به نظر میسه که در مورد یک جنگ دیگری دارن صحبت میکنن که در اون ایران پیروز شده و اسرائیل در آستانه نابودی بوده. ایالات متحده هم همینطور. حرفای آقای خامنه‌ای هم امروز مؤید همین هست. میدونم که بالاخره بخشی از این شعار هست، کشور در جنگ بوده، طبیعی هستش که رهبرانش شعار بدن، ولی یادتون هست وقتی اسرائیلی‌ها به عنوان مثال
حماس بهشون حمله کرد در 7 اکتبر بالاخره یه بخشی از واقعیت رو منعکس می‌کردن. میگفتن ما ضربه زیادی خوردیم، تعداد زیادی کشته شدن. این رو ما از حرفای مقامات جمهوری اسلامی نمیشنویم. یعنی حتی اشاره محدودی هم بهش نمی‌کنن که خیلی خوب هزینه سنگینی دادیم ولی تونستیم مثلا مقاومت بکنیم، ضرباتی هم به دشمن زدیم. اینطوری نیست. اونها میگن که ما پیروز شدیم، اسرائیل اصلا در آستانه نابودی بود، به زانو افتادن برای اینکه به آتش بس برسیم. اگر واقعا تفاوت دیدگاه اینقدر عمیق هست، آیا جمهوری اسلامی با این شکل فعلیش میتونه ادامه بده یا فکر میکنید یک احتمالاً پوست اندازی از داخل انجام خواهد شد؟ من فکر میکنم که یه پوست اندازی خواهد شد، برای که جدا از تبلیغات در عالم واقع میدونن که پدافند ایران عملاً توان مقابله نداره با حکومت اسرائیل. درگیری مجدد حتما تخریبش بیشتر از اقدام دوم خواهد بود، یعنی میتونه به سمت کلنگی کردن ایران پیش بره. نکته سوم هم این که حاکمیت ایران به نظر من متوجه شده که این ادعاهایی که در مورد مسائل بین‌المللی میکنه در زمین سفت واقعیت به راحت پیش نمیره. حتی اسرائیل هم متوجه شده که ایران هم توان مقابله موشکی داره. این توان مقابله موشکی به قول آقای استیو بنن مشاور آقای ترامپ باعث شد که از آمریکا بخواد آتش بس اعلام بشه. در مجموع من فکر میکنم که شعارهای ایران رو خیلی نباید، من فکر نمی کنم وارد عملیات بشه و در نهایت وارد مذاکراتی خواهند شد که مجبورن توافق کنن، وگرنه جنگی که از پی این درگیری‌ها پیش بیاد حتما به نابودی یک طرفی، یکی از این طرفین منجر خواهد شد و توی این جنگی که اسرائیل و آمریکا با ایران باشه قطعا ایران پیروز نخواهد شد و بنابراین تنها راهش اینه که به یک تعامل دست پیدا کنه اگر مسئلهشون ایران، سرزمین ایران و آینده ایران باشه. بدون پوست اندازی احتمال ادامه به نظرتون به این شکل وجود داره؟ چون میدونم بالاخره احتمالاً خیلی از اون رهبران نظامی بالادستی الان این نگرانی رو دارن اگر اینطوری اسرائیلی ها به راحتی آمدند و در نیمه شب خیلی از سران سپاه رو کشتن، چه تضمینی داره یکی دیگه از اونها فردا پس فردا کشته نشه؟ موقعی که خامنه‌ای واقعا از پناهگاهش بیاد بیرون با چه جمهوری اسلامی روبرو خواهد شد؟ من فکر کنم شاید برم به سمت تفویض اختیار. تفویض اختیار میتونه مسئله رو حل کنه، یعنی کسی دیگه مسئولیت رو به عهده بگیره، تفویض اختیار بکنه و اون مسئولیت این کی به نظرتون این شانس رو داره؟ یه حرفای روحانی زد، احتمالاً دیدید پستش رو، فکر می‌کنید آقای روزینشون شانس داره، ممکنه فرد دیگری هم باشه. به هر حال بحث آقای حجازی هم میکنن، هر کسی میتونه این کار انجام بده، مهمه که قبول کنه که تغییر رابط بده و مسئولیتش رو به عهده بگیره و بتونه بروک قدرت بیاره پشت سرش. جامعه هم به نظر من اکثریت جامعه هم الان دنبال تعامل و حمایت میکنن. یکی از مسیراش تغییر تبلیغاتی تلویزیون، برای یک تلویزیون یه حبابایی ایجاد میکنه که غیر واقعیه. دولت هم طرفدار تعامل. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. رهبر جمهوری اسلامی ساعتی پیشتر اولین پیام تلویزیونیش بعد از آتش‌بس ایران و اسرائیل هشدار داد ایران در صورت هر گونه حمله آینده آمریکا پایگاه‌های نظامی این کشور رو در خاورمیانه هدف قرار میده. به گفته علی خامنه‌ای جمهوری اسلامی با حمله به پایگاه العدید در قطر سیلی محکمی هم به صورت آمریکا زده. با اون همه هیاهو، با اون همه ادعا، رژیم صهیونی در زیر ضربات جمهوری اسلامی تقریباً از پا در آمد و له شد. فکر اینی که چنین ضرباتی از سوی جمهوری اسلامی ممکنه بر این رژیم وارد بشود در ذهن اونها، مخیله اونها خطور نمی کرد و اتفاق افتاد. در همین حال منابع اختصاصی ایران اینترنشنال میگن رهبر جمهوری اسلامی از مذاکراتی که منجر به آتش‌بس میان ایران و اسرائیل شد بی اطلاع بوده و این تصمیم توسط شورای عالی امنیت ملی و رئیس جمهوری بدون هماهنگی با او گرفته شده. این گزارش میگه به دلیل عدم امکان تماس با خامنه‌ای در زمان تصمیم گیری، شورا به پیشنهاد آتش‌بس دونالد ترامپ پاسخ مثبت داده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، قبل از گزارش ما هم گزارش‌های دیگری بوده که در حین اون اوج روزهای جنگ حتی تماس با خامنه‌ای کار آسانی نبوده، هرچند به خاطر وضعیت ایران طبیعتاً راستی آزمای همه اینها کار آسانی نیست، اما میشه تصور کرد که خامنه‌ای الان در موقعیت بسیار متفاوتی در مقایسه با 2 هفته پیش قرار گرفته. چه خواهد شد به نظرتون سرنوشت او وقتی که از پناهگاهش بیرون بیاد؟
به نظر من همین پیام آخرش که از این پناهگاه دوباره به مردم داره پیام میده و لفظ و سخنانی که صحبت میکنه رو اگه بخوایم تحلیل کنیم، پناهگاهش به ما میگه که هنوز هم اون اعتماد و اون امنیتی که خامنه‌ای میخواد داشته باشه رو نداره، برای همین نمیتونه از اون پناهگاه بیرون بیاد و پیام رو بده. پیامی که اگر صحبتایی رو که انجام داد و گفت پیروز شدیم، اگر واقعا پیروز شده بود الان باید بیرون از اون پناهگاه صحبت میکرد. پس این مکانش به ما میگه هنوز هم اون ترس واهمه از جان خودش رو داره، برای همین در این پناهگاه داره پیام میده. و نکته دوم این که با وجود اعلام آتش بس بین ایران و اسرائیل، چرا خامنه‌ای هنوز اون ترس رو داره؟ یعنی این نشون میده که هنوز هم به اون مقاماتی که دور بر خامنه‌ای هستن اعتمادی وجود نداره. برای همین هم هست که خطی که بخواد با خامنه‌ای ارتباط داشته باشه وجود نداره و این ترس رو برای سرنوشت خامنه‌ای بیشتر میکنه. و اگه برگردیم به پیامی که داد، در داخل این پیام چه صحبت‌هایی وجود داشت که من دیدم بسیاری از اشخاصی که در سیاست جمهوری اسلامی آشنا هستن مقایسه شخصیت خامنه‌ای می‌کردن با شخصیت خمینی که چقدر متفاوته. اقلا در این مورد نشون میده که خامنه‌ای آماده نیست شکست رو قبول کنه، مسئولیت رو قبول کنه. حتی در تصمیمی که برای آتش بس هم هست، در مورد آتش بس سخنی نگفت و چیزی که در سخنانش بود این بود که تماما از ایران صحبت کرد، از جمهوری اسلامی، امت اسلامی که یکی از خود می‌دیم خب کانسپتیه که جمهوری اسلامی از روز به قدرت رسیده، در مورد امت اسلامی صحبت کرده. از اسلام و امت اسلامی خبری نبود. تمام حرفاش در مقابل مردم ایران، در مورد ایران بود و این نشون میده که به چه طرفی دارن میرن. ولی چیزی که به نظر من خیلی جالبه، من نمیخوام بگم مردم ایران باید الان عمل کنن، من چیزی که به نظرم جالبه کسایی که در قدرت هستن در جمهوری اسلامی تا چه روزی تا چه موقعی میتونن چنین حقارتی رو تحمل کنن. با عنوان کسایی که دولت مرد هستن، ما مردم عادی رو در موردش صحبت نمی‌کنیم، در مورد کسایی صحبت می‌کنیم. این برداشتی رو منعکس نمی‌کنن خانم برادوس. میدونم که واقعیت اهمیت داره، اما در حکومت‌هایی که اینقدر بسته هستن، اینقدر دروغ نهادینه شده، آیا اگر همین روایتی رو که دارن دنبال میکنن بتونن ادامه بدن و دست کم برای حامیان خودشون اون رو بفروشن، کافی نخواهد بود؟ چه اهمیتی واقعا برای اونها داره که واقعیت بیرونی در دنیای واقعی چه شکلیه؟ ببینید برای اطرافیان خودشون به نظر من الان دیگه سخته بخوان قانع کنن اطرافیان خودشون رو. در نظر بگیرید همین الان که ما داریم صحبت میکنیم هنوز هم آسمان ایران در کنترل اسرائیل هست، هنوز هم موساد در داخل ایران داره عملیات انجام میده، هنوز هم رهبر جمهوری اسلامی ایران در پناهگاه خودش هست. یعنی این رو اگر از نظر مردمی که حمایت نمیکنن از جمهوری اسلامی، بلکه از نظر مردمی که یا گروه کمی نسبت به اون بیشتر از 90 میلیون ایرانی، خب چند میلیونشون از این رژیم دارن حمایت میکنن، از نظر اونا به این قضیه نگاه کنیم که چقدر این تحمل چنین حقارتی براشون باید قابل کنترل باشه یا چقدر میتونن این وضعیت رو تحمل کنن و چقدر این فرماندهانی که در داخل این ساختار هستن و میبینن که فرماندهان ارشدشون به این گونه کمتر از نیم ساعت از طریق اسرائیل کاملا کشته شدن، از بین رفتن. یعنی با چنین دیدی باید نگاه کرد. برای همین هم هست من چرا این توضیح رو میدم، به نظر من احتمال همین تغییراتی که در داخل جمهوری اسلامی از طرف خود مقاماتش هست بیشتر هست. برای همین هم هست شخصی مثل خامنه‌ای هنوز هم جرئت نداره بیاد بیرون، چون که خودش هم میدونه این صحبت‌ها درسته برای مطبوعات هست یا چه بیانیه سپاه پاسداران یا سخنان خامنه‌ای، ولی خودشون از اون ضعف داخلیشون بعضی از مخصوصا این نفوذ اسرائیل که در رده بالای سپاه وجود داره از این آگاه هستن. برای همین هم هست این اعتماد، ساختن این اعتماد. ولی خانم برادوس آیا واقعا نیاز بودش که F-35 های اسرائیلی بیان تا این واقعیت رو بفهمن؟ یعنی قبل از اون نمیدونستن که توانشون چقدر هست؟ آیا نگاه جمهوری اسلامی اصلا یک نگاه دولت عملگرای عرفی هست یا یک دولت ایدئولوژیک است که میگه خیلی خب ما که میدونیم با جنگنده های پیشرفته غربی نمیتونیم مبارزه بکنیم، ولی ما یک نگاه جهادی داریم و اگر شرایط ویژه مثل همین جنگ پیش بیاد بالاخره اینقدر موشک میزنیم، 100 تا میزنیم، 2 تاش میخوره، یک تخریبی در اسرائیل ایجاد میشه، چند تا هم از ما اگر مردن خب شهید شدن و میرن بهشت، مشکلی نخواهد داشت. آیا با این نگاه نمیتونن ادامه بدن کما اینکه در این بالاخره 40 خورده ای سال گذشته ادامه دادن؟ چون به نظر میرسه که شاید حتی خود شما الان و بسیاری از تحلیلگران بالاخره یک جاهایی سعی میکنن که یک نگاه عرفی رو برای حکومت جمهوری اسلامی بذارن. آیا اصلا ما از دریچه غلطی داریم به جمهوری اسلامی نگاه نمیکنیم؟
ببینید این در حد تا حدی درست بود که جمهوری اسلامی قدرت نرمش رو از دست نداده بود. قدرت نرمش همین حرفی که شما زدید که ما میتونیم، ما حمله میکنیم، ایدئولوژی رو داشت. ولی این ایدئولوژی و اینکه اون سخنان پروپاگاندایی که داشت تا زمانی کار میکرد که گروه‌های شبه نظامیش اکتیو بودن در منطقه، تا زمانی کار میکرد که این گونه حمله به ایران نشده بود. این تا این زمان کار میکرد. ولی الان ما دیگه هیچ وقت به مرحله قبل از شروع جنگ نخواهیم رفت، به خاطر اینکه تمام اون قدرتی که ساخته بود رو از دست داد، نه فقط برای ایران و مردم ایران در داخل کشور، بلکه برای در سطح جهانی. فراموش نکنید، مطمئنا شما هم تحقیق کردید، اون پروپاگاندایی که در خارج از ایران، در همین آمریکا برای جمهوری اسلامی ساخته بودن که اگر شما وارد بشید جمهوری اسلامی منطقه رو به آتش خواهد کشاند، اگر آمریکا بخواد بمبی به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی بزنند، جمهوری اسلامی به تمام پایگاه‌های آمریکایی حمله خواهد کرد. چیزی دیدیم؟ ندیدیم. چیزی بود یک حمله به یکی از پایگاه‌های عادی در قطر که یک حمله سمبولیک بود که ترامپ تشکرم کرد. یعنی وقتی مقایسه می‌کنی در چه سطحی هستن و چقدر اون قدرت هم نرمشون، سافت پاورشون، هم هارد پاورشون هر دو شکست خورده، برای همین هم هست به نظر من در داخل خود ساختار رژیم الان در ولی بیشتر این توانایی‌ها مربوط به همین 3 دهه اخیر خانم برادوس، در سال‌های اول انقلاب که اینقدر جمهوری اسلامی گروه‌های نیابتی نداشت. آیا نمیتونه جمهوری اسلامی برگرده به تنظیمات کارخانه در اوایل دهه 60 شعار بده و خب با توانایی‌های کمتر به بقاش هم ادامه بده؟ سختیش تو چیه؟ وقتی که اول به قدرت رسید جمهوری اسلامی، مردم زیاد آشنا نبودن با ساختار جمهوری اسلامی و اهدافش، بر حسب اون قول و وعده وعیدهایی که جمهوری اسلامی داده بود که همه چیز برای مردم مرفه خواهد بود، از آب و برق گرفته تا زندگی طبیعی خواهند داشت در این کشور. ولی بعد از 4 دهه مردم تجربه کردن این حکومت رو و میدونن وعده وعیدهایی که داده بودن دروغ بوده و نه تنها وضعیت اقتصادی مردم بهتر نشده، آزادی سیاسی بهتر نشده، بلکه ویرانتر شده. در نتیجه نمیتونن برگردن دوباره از نو چرخ و تولید کنن، دوباره برگردن همون وعده ها رو بدن. چیزی که تجربه شده و مردم تجربهش رو 4 دهه دیدن و امتحان کردن. برای همین به نظر من برگشتن به قبل از این جنگ خیلی برای جمهوری اسلامی سخت خواهد بود. خانم برادوس، بذارید از این فرصت استفاده بکنیم یه بخش دیگری از حرفای خامنه‌ای رو بشنویم، به خصوص اونجا که میگه حرفای رئیس جمهوری آمریکا بزرگتر از دهان او بود. آمریکا در یکی از بیاناتش و اظهاراتش گفت ایران باید تسلیم بشود، تسلیم بشه. بحث غنیسازی دیگه نیست، بحث صنعت هسته‌ای نیست، بحث تسلیم ایران است. خب البته این حرف برای دهان رئیس جمهور آمریکا خیلی بزرگه. ایران با عظمت، ایران با این تاریخ، ایران با این فرهنگ، ایران با این عزم پولادین ملی، اسم تسلیم برای یک چنین کشوری مایه استهزاء کسانی است که ملت ایران رو میشناسند. لکن این اظهار او یک حقیقتی رو لو داد. آمریکایی ها از اول انقلاب با ایران اسلامی مشغول معارضه هستند، پنجه میافکنند، هر دفعه هم یه بهانه‌ای دارن. یه بار حقوق بشره، یه بار دفاع از دموکراسی است، یه بار حقوق زنه، یک بار غنیسازی است، یک بار اصل مسئله هسته‌ای است، یک بار مسئله ساخت موشک. بهانه‌های گوناگونی میارن، اما باطن قضیه یک چیز بیشتر نیست و او تسلیم ایرانه. قبلی ها نمی گفتن این رو، چون این قابل قبول نیست، در هیچ منطق بشری قابل قبول نیست که به یک ملتی بگن بیایید تسلیم بشید. لذا اون رو زیر عناوین دیگری پنهان میکردن. این شخص لو داد، اون حقیقت رو نشون داد، فهمید که فهموند که آمریکایی ها فقط به تسلیم ایران راضی میشوند و نه به کمتر از او. و این یک نقطه مهمی است ملت ایران بدانند
معارضه با آمریکا اینه و این اهانت بزرگ به ملت ایران رو آمریکایی ها دارن و چنین اتفاقی هم هرگز نخواهد افتاد، هرگز نخواهد افتاد. خانم برادوس خیلی کوتاه اگر بفرمایید چقدر برای جمهوری اسلامی خطر وجود داره که بسیاری مثلا ممکنه واقعا فهمیده باشند ضربه چقدر هست ولی آنچنان خامنه‌ای قدرت رو مصادره کرده که به دلایل مختلف حتی ترس جانشون نتونن اون رو متقاعد کنن؟ کسانی هستن در حکومت جمهوری اسلامی که بتونن این تغییراتی که لازمه برای ایران، اگر واقعا ایران دوست هستن و میخوان از این حکمرانی خامنه‌ای نجات پیدا کنن، الان فرصت خیلی خوبیه. مثلا اینکه کسی دسترسی نداره به خامنه‌ای و خامنه‌ای فعلا در پناهگاهش صحبت میکنه. کسایی که در مقامات دیگری هستن، کسایی که دارن کار میکنن و تحت فرمان خامنه‌ای هستن، الان وقت اینه که از زیر این فرماندهی که جرئت نداره در جنگ باشه و خودش بیاد جلوی تلویزیون بیسته و مردم صحبت کنه، الان فرصت مناسبیه. و در مورد صحبت‌های خامنه‌ای که در مورد تسلیم ایران هست، ملت ایران و ایران، که خیلی زیاد هم تکرار شده در این حرفاش، همونطور که گفتم، کسی مثل ترامپ میاد در مورد عظمت ایران صحبت میکنه، در اینکه چه کشور بزرگیه، چه منابع غنی داره و چقدر مردمشون لیاقت زندگی بهتری رو دارن صحبت میکنن، چیزی که هیچ وقت جمهوری اسلامی نه هدفش بوده، نه در سخنان خامنه‌ای دیدیم که بخواد یک همبستگی ملی ایجاد کنه، از مردم معذرت خواهی کنه، بگه بیلیون ها دلار خرج کردن ولی آخرش در عرض چند دقیقه نابود شد. اینجا اگر یک کشور، یک حکومت طبیعی نرمال در قدرت بود، اولین کاری که می‌کردن میومدن از مردم خودشون معذرت خواهی می‌کردن به خاطر این. ممنونم از شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل از واشنگتن. موساد، سازمان جاسوسی اسرائیل، با نشر ویدئویی از حساب کاربری فارسیش در شبکه اجتماعی اکس رونمایی کرده. در این ویدئو منشه امیر، روزنامه‌نگار ایرانی اسرائیلی، میگه اسرائیل با ملت ایران جنگی نداره و با جمهوری اسلامی در جداله. و میدونم که چه بهای سنگینی رو ملت ایران پرداخته و ملت اسرائیل. ما با ملت ایران جنگی نداریم، جنگی نداشتیم. دو ملت ایران و اسرائیل همیشه با هم دوست بودند و دوست خواهند ماند. این رژیم ایرانه. ما با رژیم ایران صحبت داریم، با رژیم ایران در جدل هستیم، رژیمی که میخواهد اسرائیل رو نابود بکنه. توجه بکنید این جریانات. این ویدیوی طولانی‌تری هست، مطمئنم خیلی ها دیدن. خود آقای امیر به ما پیوسته. آقای امیر، سوالات زیادی بود که یک، آیا اصلا این حساب واقعی است و این آیا تصویر شماست یا با هوش مصنوعی ساخته شده؟ بله، ده ها پیام و تلفن من گرفتم که خودتی، واقعا خودت بودی. حرفا من در مجموع به عنوان یک روزنامه‌نگار، یا نه روزنامه‌نگار، یک فرد رسانه‌ای، وظیفه‌ام آگاهی رساندن به مردم ایرانه. و وقتی که به من مراجعه شد و گفته شد که ما می‌خواهیم که پیام دوستی ملت اسرائیل رو به آگاهی ملت ایران برسانید، با کمال اشتیاق ازش استقبال کردم. من خودم در ایران زاده شدم، ایران رو بسیار دوست دارم، به ایران عشق می‌ورزم، در اسرائیل زندگی میکنم، به اسرائیل افتخار میکنم، دموکراسی اسرائیل رو میپرستم، پیشرفت‌هایی رو که اسرائیل کرده فوق‌العاده احترام میگذارم. بنابراین من به عنوان یک ایرانی اسرائیلی میتونم پل دوستی باشم. ببینید، وقتی که از سالها پیش اسرائیل به دنیا هشدار داد، گفت اگر شما اقدام نکنید ما مستقیما وارد عمل خواهیم شد، نگرانی‌های بسیاری در میان مردم ایران به وجود اومد که مبادا اسرائیل به خاک ایران حمله بکنه، مبادا مثل ارتش آمریکا در عراق بخواهد ایران رو ویران بکنه، مبادا اسرائیل بیاید و مراکز جمعیتی رو بمباران بکنه، مبادا اسرائیل بیاد به زیرساخت‌های ایران حمله بکنه. ولی در یک جنگ 12 روزه که ناموقع متوقف شد، اسرائیل نشون داد که زیرساخت‌ها رو نمیزنه، حد اکثر تلاش رو میکنه که کمترین آسیب به مردم غیر نظامی وارد بشه.
به هر حال یه عده کشته شدن، قبول دارم، ولی در هیچ جنگی نیست. فرصت خیلی کمی داریم آقای امیر، کمتر از 40 ثانیه. دوست داشتم بیشتر در این مورد صحبت بکنیم، شاید در روزهای پیش رو بیشتر بتونیم حرف بزنیم، ولی ممنونم از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. امیدوارم در روزهای پیش رو بیشتر در این باره صحبت بکنیم. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو هم مثل همیشه بعد از دقایق دیگر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.